در جلسه روز سه‌شنبه مشرانوجرگه به ریاست محمد علم ایزدیار نایب اول، موافقتنامه میان حکومت افغانستان و حکومت ازبکستان در مورد ترانزیت اموال تصدیق و کشتار ظالمانه هموطنان سک و اهل حدود کشور در ننگرهار به شدت تقبیح گردید. موافقتنامه مذکور که در کمیسیون‌های مشرانوجرگه مورد مطالعه قرار گرفته بود، توسط رئیس و سایر اعضای کمیسیون امور بین المللی ارائه و به اتفاق آرا مورد تصدیق قرار گرفت. اما در مباحث آزاد رئیس جلسه و سایر سناتوران حمله به جان هموطنان اهل حدود و سک کشور در شهر جلال آباد را بیرحمانه و جنایت کاملا ضد بشری خواندند که اقلیت اهل حدود و سک در طول تاریخ در رشد اقتصاد کشور و سایر مکلفیت‌های شهروندی نقش فعال داشتند، ولی به شمول حادثه خونین جلال آباد در جنگ‌های داخلی ملکیت‌هایشان از سوی زورمندان غصب گردید و رنج‌های فراوانی را متحمل شدند که باید در استبداد این جایدادها و تأمین سایر حقوق قانونیشان اقدام شود و ضمن تأکید بر امنیت فیزیکی این قشر جامعه خاطر نشان شد که آقای اوتارسن خالصه عضو پیشین مشرانوجرگه و عنوان نامزد کرسی اهل حدود در مجلس نمایندگان در بین این کشته شدگان قرار دارد. حالا کمیسیون مستقل انتخابات استثناءً زمینه‌ای را مساعد سازد تا افراد واجد شرایط اقلیت هندو و سک کرسی معینه‌ایشان را در ولسی جرگه به دست آورند. در جلسه یک تعداد از سناتوران وضعیت امنیتی در کشور را شکننده و نگران کننده خوانده گفتند در پی این ناامنی ها تلفات نیروهای ملکی و نظامی فزونی می‌یابد که مستلزم توجه جدی میباشد. همچنان شماری از اعضا بازداشت نظام الدین قیصری، یکی از قماندانان خیزش‌های مردمی در ولایت فاریاب را به مصلحت کشور ندانسته گفتند چون این حرکت‌ها فاصله‌ها را زیاد ساخته و حتی سقوط برخی مناطق را در پی خواهد داشت و افزودند این اقدام حکومت واکنش شمار زیاد مردم را برانگیخته و همین اکنون اعتراضات به خاطر رهایی آقای قیصری در ولایات فاریاب، جوزجان، سرپل و سمنگان جریان دارد که باید به خواست مردم لبیک گفته شود. تأکید بر بررسی علل و عوامل سقوط بندر آیخانم ولایت تخار و افتادن تجهیزات قابل ملاحظه به دست مخالفین، نازک بودن وضعیت امنیتی ولسوالی‌های جرم و خاش در ولایت بدخشان و تأکید بر توجه حکومت در زمینه ناامنی‌ها در مسیر شاهراه شرن تکتیکا و سوء استفاده مخالفین مسلح از این مسیر، یادآوری از نشست صلح ازبکستان در قبال صلح افغانستان، تأکید بر حل مشکلات دستفروشان معلول و غیر معلول در ساحات فروشگاه و پل باغ عمومی شهر کابل، انتقاد از عدم حضور معین شهری شارولی کابل در نشست‌های کمیسیون رفاه عامه، عدم جلوگیری از اعمار بلند منزل‌های خودسر در بین منازل رهایشی در شهر کابل به ویژه پروان سوم، انتقاد از کاهش حق الزحمه تعدادی از معلمان از سوی وزارت معارف و تأکید بر افزایش تشکیل معلمان، رسیدگی به مشکلات آموزگاران ولایت پکتیا، استقبال از ارتقای ولایت لغمان به درجه دوم، پیشنهاد ارتقای ولایت نیمروز، خشکسالی در شهر زرنج، یادآوری از سفر رئیس جمهور در ننگرهار و افتتاح کار شفاخانه کمپلکس در آن ولایت، یادآوری از روز جهانی مبارزه با مواد مخدر، تأکید بر ایجاد آتش بس میان حکومت و گروه طالبان، استقبال از فشار امریکا بالای پاکستان به خاطر تمویل و تجهیز آن کشور از هراس افغانان، نگرانی از قرار گرفتن نامهای یک تعداد مجرمین و فاسدین در لیست ابتدایی نامزدان ولسی جرگه، تقاضای جلوگیری از غصب زمینهای شهرک‌های مهاجرین در ولایات، موضوع سهمیه حج وارثین شهدا و برخی مسائل دیگر مطرح شد. نایب اول مشرانوجرگه در جنبندی مباحث از حکومت خواست تا تلاش‌هایی را برای تأمین حقوق از دست رفته هموطنان اهل حدود و سک انجام و حراست از جان و مال آنان را افزایش دهد و از کمیسیون مستقل انتخابات خواست که به تعهدی که در قبال کاندیدا شدن نامزدان اهل حدود و سک دارد اقدام استثنایی نماید. محمد علم ایزدیار چالش‌های امنیتی را جدی خوانده خواهان تدابیر لازم امنیتی در مسیرهای غزنی پکتیکا و پکتیا گردیده خاطر نشان نمود تروریستانی که در محاکم سگانه حکم اعدامشان صادر شده اند باید تطبیق شود. نایب اول مشرانوجرگه گرفتاری نظام الدین قیصری را موجه ندانسته گفت وی در کنار قوت‌های امنیتی با نیروهای خیزش مردمی در برابر دشمن می‌جنگید و ایجاب می‌نماید تا مسئولین با کمال دوراندیشی به این قضیه پایان بخشد تا باعث تضعیف روحیه نیروهای امنیتی و سبب ایجاد تشنج در شمال کشور نشود. ایزدیار ضمن یادآوری از روز مبارزه با مواد مخدر گفت متاسفانه افغانستان یکی از کشورهایی است که میزان کشت مواد مخدر در آن بلند می باشد، اما تقاضای بازارهای جهانی باعث افزایش کشت آن می گردد که در این راستا با مبارزه منطقوی و بین المللی نیاز شدید دیده می شود.
موصوف ضمن ارجاع برخی موضوعات جهت پیگیری به کمیسیون‌های مربوطه از نشست صلح در مورد افغانستان که قرار است به ابتکار ازبکستان در مسکو تدبیر یابد حمایت و استقبال نمود و تاکید داشت هر اقدامی که به صلح و ثبات بیانجامد در خور ستایش می باشد و اظهار امیدواری نمود که اشتراک کنندگان این نشست در هماهنگی عمل نموده بر کشورهای حامی تروریسم فشارهای لازم سیاسی و اقتصادی وارد شود تا مداخلت در امور داخلی کشور کاهش یافته صلح و ثبات تأمین شود، در غیر آن آتش جنگ و ناامنی دامنگیر سایر کشورها خواهد شد. ایزدیار در پایان از حکومت خواست تا دفتر کاری صدیق افغان فیلسوف و ریاضیدان مشهور کشور را که در حادثه چهارراه زنبق آسیب دیده بود در بازسازی آن اقدام و کمک نماید.